به نام خدا. عزیزا، زهرا نعیمی هستم که هفته چندین ویدیو آموزشی از طریق این کانال اپلود میکنم. اگر احساس میکنید درس براتون مفید هست، پس از این کانال حمایت کنید. و در درس گذشته بخش رفرنس ما خوانده بودیم، بخش تیبل آف کانتنت، فوت نوت، سایتیشن اند بیبلیوگرافی، کپشن و اندکس که چی مورد استفاده داره و بعد چی منظوری میتونیم از اینا استفاده کنیم. امروز بخش میلینگ میخوانیم. در بخش میلینگ create, start, merge, write and insert field و review result و بالاخره finish خواهد خواندیم و شروع میکنیم از بخش envelope. در بخش envelope ما پاکت نامه میسازیم که وقتی این نامه ما هست و برای ما یک پاکت میسازیم که delivery address، مثلا آدرس کسی که با او میفرستیم علی باشه و آدرسش مشخص میکنیم. یک آدرس بهش میمانیم که کدام آدرس باید فرستاده شود و شما میتونید بسیار به صورت واضح کوچه‌ش، ساحه‌ش، ناحیه‌ش ذکر کنید و همچنین بخش ریچن آدرس کسی که نامه را فرستاده و یا هم اگر این نامه به شخص نرسد دوباره به کدام آدرس برگرده ما میتونیم از این بخش استفاده کنیم. مثلا به نام احمد هست این شخص، کابل، افغانستان، مثلا ناحیه‌ش تعیین میکنیم، کوچه‌ش تعیین میکنیم با آدرسی بسیار دقیق که نامه گم نشود. ما میتونیم که پرینت بکنیم و یا هم add to document. ما add to document میگیم که تا معلوم شود که نامه ما به کجا فرستاده شده. yes. ببینید نامه ما به این شکل دیده میشه. این نامه هست و یا اینی هم پاکت نامه. شما میتونین برای رنگش، سایزش با انتخاب کردن مثلا از اینجا رنگ سرخ و سایزش هم تغییر بدین به سایز کم کلانتر و همچنان این بخش هم رنگش و سایزش میتونین هر سایزی کوتاه میکنین تغییر بیارین. اینی بود بخش انولوپس و در بخش لیبل ها نیز ما میایم بخش لیبل ها رو میبینیم که دی بخش ما از چی موارد رو میتونیم استفاده کنیم. به چه منظور؟ بخش لیبل ها همچنان برای نامه شما میتونه یک لیبل ایجاد کنه. مثلا در قسمت دهن نامه میگین don't open، لطفا باز نکنید، یا ارشد محرم، یا مثلا یک چی را برش میتیم که نامه باز نشه. و یا هم برای لیبل ها در بخش تبلیغات مثل شرکت ها وقتی یک آدرس خود میخواد داشته باشد یک نمایشگاه به صورت کاغذ کوچک، مثلا شرکت فرهان خانی هست، ایمیل آدرسش خود ذکر میکنه، جنبه تبلیغاتی داره، میتونه که لیبل ها به عنوان جنبه تبلیغاتی نیز استفاده کنه. و آدرسی ببینین ایمیل آدرسش، نامش و آدرس خودی کمپانی و با اون که میشه لیبل ها را در اپلیکیشن دیگه کاملا دیزاین کرد. لیبل هایی که بخش تبلیغاتی داره و میشه اونجا بسیار تنوع زیاد وجود داره، ولی از بخش ورد نیست شما میتونید که لیبل داشته باشین. از این قسمت میتونید قسمت آپشن انتخاب کنین که از کدام استایل، مثلا همین استایلی که ما انتخاب کردیم درست است، آفیس استار، و میاین رویش اوکی میکنین. بعد add a new document و ببینید به شکل در یک صفحه ما ببینید به تعداد 30 لیبل فعلا شما میتونید پرینت بگیرید و استفاده کنید و یا هم میتونید تعداد مایکروسافت ورد میتونید فقط در 4 مورد باشه. نیو لیبل، بله، اوکی add new document. ببینید فقط 4 لیبل در یک صفحه بود، بیشتر 30 لیبل در یک صفحه بوده بود که شما میتونید طبق دلخواه خود از این استفاده کنین. و بخش میلینگ میرسیم به بخش بعدی. ما یک ایمیل آدرس این بار میخوایم داشته باشیم که میخوایم از طریق پروگرام ورد ایمیل کنیم. از قسمت استارت سپیان نیو لیست اوکی میکنین، مستر
هم باز نو ایجاد کنین. نخیر من نمیخوایم دیگه داشته باشم، این سه تاش کفایت میکنه. اوکی، لیست ما تشکیل شد با نام فرهان ایمیل. ثبتش میکنیم. اوکی، چون ما اگه بلا درست دیگه داریم پس جایگزین میشن. حال دوستان مرحله بعدی، لیست ما آماده شد. ما لیست خود آماده کردیم. پس این بار نیاز به چی هست؟ ما باید به لیست خود یک آدرس بلاک بدیم، یک متن ایمیل. ببینید این متن است، این بادی هست. ما میخوایم آدرس بلاک هم داشته باشیم. آدرس بلاک چی رقم اضافه میشه؟ میایین قسمت میلینگ آدرس بلاک. و این چی شکل نشان داده شود آدرس؟ مستر احمد احمدی فرهان کابل افغانستان یا نخیر آدرسش نباشه، نام کمپنیش هم نباشه و یا همینا باشه، فقط نام شخص باشه. نخیر نام شخص هم باشه، مستر هم داشته باشه. ولی به این شکل بهتر است. آدرس بلاک ایجاد شد. گریدین لاین دیر فلانی یا اگر شخص را و یا هم کمپنی یا شرکت است تو به شرکت میتونین و یا هم اگر کسی را نمیشناسین میتونین دیر یا سرمایه استفاده کنین و یا هم از این بخش شما میتونین با ما شخص را میشناسین. پس من انتخاب میکنیم. بله، گریدن لاین ما هم اضافه شد. اگر بخواین بیشتر چیزای بیشتر هم داشته باشین سیتی را میتونین اضافه کنید، دوباره سیتی با ما نمایش بده. و از قسمت پریویو ریزالت اوکی میتونیم ببینیم مستر احمد احمدی کاملا این مورد با ما ذکر شد و میتونین از این طریق نفر بعدی را انتخاب کنین. نفر بعدی را هر شخص را که میخواین انتخاب کنین. و ما 3 نفر داشتیم، شما میتونید بیشتر از 3 نفر باشه، تعداد افراد بیشتر دارم. مثلا میتونید هر تعدادی که بخواین پیدا کنین. اینجا هر تعدادی که بخواین اضافه کنین. ما از قسمت مثلا اینجا فعلا شخص با نام پویاست. ما میخوایم فکر کنیم لیست طولانی هستم، ما میخوایم علی رو با ما نشان بدن. ببینین از قسمت انتخاب میکنیم. فرست نیمش علی بوده. بله، علی پویا. و یا هم احمد میخوایم انتخاب کنیم که احمد با ما نشان بده. ببینیم احمد احمدی با ما از قسمت نشان داد. و میاییم در قسمت finish&merge. اگر اندیویژوال بگوین هر کدام از اینا رو میتونین که ببینین که علی پویا بوده، مستر احمد احمدی، علی پویا و همچنان افراد کامل میتونین از اینجا لیستش ببینین. پس برمیگردیم در بخش اول خود و میاییم قسمت اگه بخواین پرینت بگوین پرینت میشه، میره با پرینتر شما و پیش از اینکه ایمیل ارسال کنین پرینت گرفتین یک سند پیشتان بوده و یا از قسمت سنت ایمیل از اینجا انتخاب میکنید و اساس لاست نیمش بوده و سابجکتش چی بوده؟ انفورمیشن بوده. انفورمیشن. بله، با کلیک کردن ایمیل ارسال میشه و ما نمیخوایم ایمیل ارسال شده چون ایمیل حقیقی نیست. و همچنان دوستان میتونید از قسمت استارت مرج از قسمت استپ بای استپ مکمل همین استپ هایی که ما رفتیم از اینجا میتونیم به صورت بسیار مختصرش با از قسمتی که اینجا چوکادش استفاده میشه ایجاد میشه از قسمت میتونیم که شما پیدا کنید. میایم استپ اول. از قسمت استپ اول سلیکت داکمنت لیتر هست، ایمیل هست، انولوپ نامه هست، لیبل هست، چی هست؟ من میگم یک ایمیل هست. بله، مرحله اول از همین داکمنت میخواین استفاده کنین. بله، از همین داکمنت من چون اضافه بود حذفش کردم. از همین داکمنت میخوایم استفاده کنیم. همین لیستی که فعلا وجود داره همین لیست درست است. بله، و یا شما میتونین از این قسمت برین لیست خود ادیت کنین. بله، ادیت میتونین ادیت کنین و یا هم مثلا بخواین که یک لیست دیگر است صفحه لپتاپ خود یک فولدری که برین اضافه کنین. نخیر، ما لیستی که وجود داره تو بس ادرس بلاک نیز ما داریم، گریدن لاین نیز ما داریم. شما میتونین با کلیک کردن روی هر کدام از اینا ادرس بلاک گریدن لاین ایجاد کنین. نخیر، رسیپین ببینین ما 3 شخص داریم که ایمیل به او ارسال میکنیم و یا هم از این قسمت میتونیم که مثلا بعضی از افراد حذف کنیم
ببینیم به این شکل حذف میشه. فقط یک شخص با میکنه. پس ما میخوایم ادش کنم خیر باشه، هر سهش باشه ما میتونیم که از اینجا حذف بکنیم. کنم شخص حذف شد، کنم شخص حذف نشه. مثلا میگه شخص دومی رو حذف کن، شخص دومی حذف شد و یا نه خیر نمیتونیم حذف شد، شخص دومی باشه دیگه مارک شد. بله میریم به بخش بعدی. بخش ششم با بسیار راحتی و آسانی بذارید خلاصه سنج ایمیل میگه و دوباره هر کدومش رو چک میبریم و بعد از ارسال میکنیم. دوستان بود اینی بخش میلینگی ما. امیدوارم که مفید واقع شده باشه و موفق باشیم.